چطور دنیای بهتری بسازیم؟ این مهمترین سوالیه که بشر در طول تاریخ به دنبال حلش بوده. چطور میتونیم یه دنیایی بسازیم که آرمان شهر همه نژادها و همه آدمها در طول تاریخ و در طول جغرافیا باشه؟ مهمترین آدمای تاریخ به دنبال پاسخ این سوال بودن. تأثیرگذارترین آدمهای تاریخ. حتی میشه گفت آدمهای بد بسیاری بودن که به دنبال پاسخ این سوال جنایت کردن. پیامبرها هم میخواستن دنیای بهتری بسازن. هیتلر هم میخواسته دنیای بهتری بسازه. When does an empire die? Ladies and gentlemen, I present to you a vision. We're in need of a great debate about the future. سلام، حالتون چطوره؟ به سینماچی خوش اومدید تا درباره فیلم مگاپولیس صحبت کنیم. فیلم پر سر و صدای مگاپولیس، فیلمی که فرانس فورد کاپولا بعد از مدت‌ها بالاخره میسازش، اما هیچ حمایتی چه از سمت کمپانی‌های فیلمسازی، چه از سمت رسانه‌ها، چه از سمت منتقدین نداره. از طرف دیگه وقتی فیلم اکران میشه نمرات پایینی از مخاطب میگیره. فیلمیه که تماشاش کار ساده‌ای نیست واقعا. یک ساختار مشخص فیلمنامه‌ای که مخاطب عام بخواد دنبالش کنه رو نداره. یه خورده عجیب غریبه و باید حق بدیم به این که مخاطب زیادی نتونه جذب کنه. حتی خیلی ها از این فیلم بدشون بیاد. در واقع باید توی گیشه و در نظر مخاطب این فیلم رو یک شکست بدونیم، اما فیلم‌های زیادی در طول تاریخ سینما داریم که میتونیم بهشون برچسب فیلم شکست خورده رو بزنیم، اما فیلم‌های مهمی هستند و فیلم‌های حتی ممکنه شاهکاری باشن. دوست ندارم ادای آدمایی رو در بیارم که از یه فیلم عجیب غریب خوششون میاد و بخوام بهش فلسفه‌ای رو بچسبونم. واسه همین حق میدم به هر کسی که این فیلم رو ببینه و دوست نداشته باشه. فیلم اصلا برای دوست داشته شدن ساخته نشده. یک دغدغه بزرگی، یک ذهنیت بزرگی در فورد کاپولا بوده و خواسته اون رو به هر قیمتی، حتی به واسطه فروختن کارخونه شرابسازیش بسازه. از این نظر فیلم مهمیه دیگه. یه آدم همه اون چیزی که فکر میکرده باید بگه رو به هر زحمتی که شده میگه. اما اگر فیلم رو دیدید یا ندیدید، دوست دارید یا دوست ندارید، چند وقت پیش من ویدئوی نقد این فیلم رو توی کانال سپر فیلمر دیدم و واقعا خندیدم. واقعا جذاب بود. پیشنهاد میکنم چه دوست داشته باشید چه دوست نداشته باشید فیلم رو، اون ویدئو رو ببینید و واقعا لذت ببرید، بخندید. هرچند که شاید نظراتمون درباره فیلم با هم متفاوت باشه، اما به نظرم ویدئو واقعا ویدئو بامزه‌ای بود. سپر به نظرش فیلم خیلی فیلم بدیه و خیلی بامزه اینو تعریف کرده. حتما ببینید. من ولی میخوام بگم که فیلم خوبیه. من دوست داشتم، حرفای مهمی میزد و بگم چرا و چطور این حرفای مهم رو داره میزنه. همین، بریم سراغ مسئله فیلم مگاپولیس و ببینیم فورد کاپولا چه چیزی رو میخواسته بگه که اینقدر براش بیتابی میکرده و هیچ کس حاضر نشده همراهیش کنه. Go. Francis Ford Coppola's Megalopolis. گفتیم سوال اینه که چطور میتونیم یک دنیای بهتر بسازیم و گفتیم در طول تاریخ آدم‌های مهمی اومدن که هر کدوم با دیدگاه خودشون به دنبال ساختن یک دنیای بهتر بودن. وقتی به تاریخ نگاه میکنیم میبینیم که این تلاش برای ساختن یک دنیای بهتر انگار داره مثل همه ماجراهای تاریخ خیلی تکرار میشه. انگار همون جمله معروفی که تاریخ مدام تکرار میشه رو میتونیم ببینیم. هر از چندگاهی انگار بشریت به یک سمتی میره، به یک سمتی حرکت میکنه و هر چقدر جلوتر میره میبینه اون سمت اشتباه، برمیگرده باز به یک سمت دیگه. از این سمت که میاد باز میبینه به بنبست میخوره و باز برمیگرده به همون سمت قبلی. این رفت و برگشت آدم، جامعه، بشریت به سمت‌های مختلف مدام تکرار میشه. انگار درس نمیگیره و انگار گیر کرده توی یک
چند راهی که همش بنبسته، هر کجا میره به هر سمتی که میره میبینه یک کاری درست انجام نمیشه، یک جای قضیه میلنگه و بعد برمیگرده و به جای اینکه بتونه تاریخ رو از یک لحظه‌ای عوض بکنه مدام تکرارش میکنه. فورد کاپولا اومده این نظریه رو، این نگاه رو به یک نوعی توی فیلم مگاپولیس به ما نمایش داده و یک راهکاری داده انگار، یا یک ایرادیابی از این داستان بشریت کرده. فورد کاپولا اومده همین قضیه رو روایت کنه و به ذهنش یک راه حل رسیده که میخواد توی این فیلم به ما بگه. میگه بیایم فکر کنیم که جهان امروز که حالا آمریکا رو داره نشون میده تکرار بخشی از تاریخی که ما به نام روم باستان میشناسیم، زمانی که تقریباً تمدن داشته به یک اوجی در دوران خودش میرسیده، فساد به همین اندازه‌ای که امروزه در تمام جهان جاری بوده، مردم از حکمرانی راضی نبودن، مردم از شرایط زندگی و از اجتماعی که ساخته بودن راضی نبودن و از طرفی آدم‌های مهمی توی اون دوران بودن که خواستن کارهایی بکنن و حالا یا به شکست رسیدن یا پیروز شدن. گفته شرایط، فکر کنین همون شرایط تاریخه، بیاین فکر کنیم توی همون بره از تاریخیم و حالا ببینیم چطور میشه مسیر رو عوض کرد. این راه حل خوبیه. واقعا وقتی شما به یه بنبستی میرسید اون رو شبیه سازی کنید با یک بنبست دیگه و ببینید اونجا چه کار کردید که موفق نبودید و حالا باید اون کار رو نکنید. این اولین راه حل برای بشر که از تاریخ درس بگیره، چیزی که همیشه و همواره شنیدیم و گفتیم اما هیچ وقت بهش عمل نکردیم. میخواد از تاریخ درس بگیره و میاد شخصیت‌هایی رو به ما معرفی میکنه که تو اون بره از تاریخ هم وجود واقعی داشتن یا شبیه به تمثال‌هایی از اون دوران رو میاره. میگه اینجا فکر کنین روم باستانه، شرایط جامعه رو به ما نشون میده که شبیه شرایط همون موقع است، فاصله طبقاتی که به ما نشون میده فساد وجود داره، بی برنامه‌ای وجود داره، کاملا جامعه رو به انحطاط، رو به فروپاشیه، چیزی که همه ما داریم احساسش میکنیم. من فکر میکنم این احساس فروپاشی رو مثلا 20 سال پیش نداشتیم، ولی الان میفهمیم که داره این جامعه به یک نقطه‌ای میرسه که باید برگرده یا داره به یک فروپاشی نزدیک میشه. این فروپاشی تو برهه‌های مختلفی از تاریخ تکرار شده. دو تا شخصیت مهم رو از اون دوران برمی‌داره و میاد توی دوران امروزی برای ما بازسازی میکنه. یکی سزار کاتالینیای، یکی فرانک سیسرو. فرانک سیسرو اون موقع به نوعی امپراتور یا پادشاه روم باستان بوده و سزار کاتالینیا کسی بوده که بر علیه اون میخواد یک قیامی رو بکنه و شرایط رو به انحطاط و رو به فروپاشی جامعه رو عوض بکنه. این که دقیقاً چه انگیزه‌ای داشته اون موقع رو من نمیدونم، یعنی باید تحقیقات زیادی کرد که آیا میخواسته سزار شرایط عادلانه‌ای برقرار کنه تو جامعه یا نه فقط میخواسته قدرت رو به دست بگیره. اما به هر حال میخواسته که نظامی که داشته حکمرانی میکرد به مردم رو عوض بکنه. اون دوتا شخصیت آورده امروز، منتها نه دقیقاً با همون خصوصیات اخلاقی و با همون اهداف و با همون زندگی نامه. از اسمهاشون تمثال ساخته، از اسمهاشون مثال ساخته. سیسرو انگار فرمانده یا شهردار روم باستان امروزیه و کاتالین یا کاتالینا کسی که میخواد این نظام رو عوض بکنه. اما از اینجاش یه موضوع مهمی برای ما باز میشه. توی سکانس اول میبینیم که آقای کاتالین میاد به لبه پرتگاهی با ترس و خودش رو از اون لبه پرت میکنه و میگه زمان بایست و زمان میسته. این سکانس چی رو داره به ما نشون میده؟ میخواد بگه که شخصیتی که ما داریم میبینیم داره یه چیزی رو تست میکنه، اینکه میتونه زمان رو متوقف بکنه یا نه، اینکه یه همچین قدرتی رو داره یا نه. اینطور نه. این سکانس یعنی در واقع داره اینو نشون میده که تا قبل از این مطمئن نبود که این قدرت رو داره و به شرایطی رسیده و به یک جایی رسیده و یک اعتماد به نفسی رو به دنبالشه که میگه یا من از این پرتگاه پرت میشم پایین میمیرم یا میتونم این قدرت رو به دست بگیرم و میتونم
تغییر بدن جهان رو. پس یک تصمیم بزرگ گرفته در درجه اول، در سکانس اول کاراکتر کاتالین. اونم اینه که یا من از بین برم یا اینقدر قدرتمند باشم که بتونم این جهان رو جای بهتری برای زندگی بکنم. اما قدرتی که برای این کاراکتر انتخاب میکنه، قدرت توقف زمان، خیلی هوشمندانه است. انگار پرده از یک راز مهمی برمی‌داره که چرا یک همچین قدرتی داره. از این قدرت ما می‌بینیم توی فیلم استفاده خاصی هم نمی‌کنه، اما این قدرت چیز مهمیه. اما جلوتر توی فیلم می‌بینیم که به غیر از این قدرت ماوراءالطبیعه توقف زمان، یک ماده جاویدی رو هم کشف کرده به نام مگالون، ماده‌ای که میتونه ساختار رو بسازه. اون قدرتی که مگالون داره هم قدرت جذاب و جالبیه. انگار مگالون میتونه یک ساختار بسازه، میتونه وقتی که مثلا صورت یک نفر نابود شده اون ساختار صورت رو دوباره بسازه، میتونه ساختار یک شهر رو بسازه، ساختار یک ساختمان رو بسازه. چیزی که میخوام درباره‌اش صحبت بکنم اینه که این قدرت توقف زمان و این مگالون چیه و از کجا میاد. ایده مهمی وجود داره که هم توی کتب مذهبی، هم توی اساطیر، داستان‌های اساطیر، هم توی نمایشنامه‌ها و هم توی حتی فیلم‌های مهمی تکرار شده، مثل فیلم متروپولیس که اونم موقعی که ساخته شد یا همین الان هم خیلی فیلمی نیستش که مخاطب پسند باشه، اما فیلم خیلی مهمیه. درباره ساختار درست یک جامعه است. این ایده میگه نخبگان هر جامعه‌ای، نخبگان اصلا بشریت، راجع به جامعه خاصی یا کشور خاصی صحبت نکنیم. فکر کنید همه بشریت یک ساختار، یک جامعه داره که به دنبال یک پیدا کردن یک راه برای زندگی بهتره. این ساختار تشکیل شده از یک سری نخبگان. این نخبگان سیاسی، نخبگان نظامی، نخبگان علمی، آدم هایی که انگار مغز اون جامعه هن، مغز بشریت هن. و دست، آدم هایی که دست بشریت هن، مثل کارگرها، مثل طبقه پایین، مثل آدم هایی که انگار تو جامعه دارن کارهای معمولی میکنن، آدم های معمولی. ایده اینه که بشریت تشکیل شده از یک قشر نخبه که دارن تصمیم گیری میکنن یا تغییر ایجاد میکنن در دل جوامع، و یک سری دست که دارن میسازن. توی فیلم متروپولیس به شدت واضح دیدین یا احتمالاً اگر دوست داشتید میتونید ببینید. آدم هایی که دارن توی کارخونه ها کار میکنن مثل دستن، انگار دارن اون ماشین رو میسازن. اصلا همین رو فکر کنید جامعه یک ماشینه که یک مغز داره و یک سری دستگاهی داره که داره تولید میکنه. این ساختار رو از کجا پیدا میکنن؟ این ساختار در همه چیز وجود داره. به بدن خودمون نگاه کنیم، مغز داریم، دست داریم. مغز دستور میده، مغز راه حل میچینه، مغز فرمان میده، مغز مشکل رو واکاوی میکنه و دست انجام میده. اما چیز خیلی مهمی که این وسط وجود داره اینه که بین مغز و دست چه چیزی وجود داره؟ قلب. این فیلم راجع به این منطقه از ساختار بدنه، قلب. وقتی بدن رو شما به عنوان یک ساختاری میبینید که مغز داره مسئله رو واکاوی میکنه و دست داره اون رو انجام میده، خب اگر ارتباط بین مغز و دست قطع بشه هیچ اتفاقی نمیفته. یعنی هیچ مثل مرگ دیگه، هیچ چیزی حل نمیشه، هیچ انگار خودکار برداشته یا گذاشته نمیشه. توی جامعه هم همینه، توی ساختار جامعه وقتی ارتباط بین نخبگان و دست یا طبقه کارگر قطع بشه اون جامعه به مرگ نزدیک میشه. پس باید یک طبقه‌ای وجود داشته باشه بین نخبگان، بین مثلا کسانی که سیاست مدارن، بین کسانی که از لحاظ علمی دارن بررسی میکنن موضوعات رو، و طبقه پایین. یه قشر اون وسط باید باشه که اون قشر شبیه قلب باید عمل کنه. و اون چیزی که فیلم داره میگه که اون قشر هنرمندان، اون قشر هنره، اون قشر حتی احساسه.
چیزی که انگار جوامع امروزی رو داره به سمت فروپاشی میبره اینه که ارتباط بین نخبگان و جامعه قطع شده. این قدرتش رو از کجا میاره کاتالین؟ جلوتر که بریم میگه من این قدرت رو زمانی به دست آوردم که با اندوه عمیق و غم بسیار از دست دادن همسرم روبرو شدم. اون اندوه عمیق به من این قدرت رو داد که ماده‌ای به نام مگالون رو کشف کنم و زمان رو متوقف کنم. یه دیالوگ بسیار زیبا داره، دیالوگای قشنگ خیلی داره فیلم. یه دیالوگی هست که اصلا پرده از راز فیلم بر می‌داره و خیلی قابل تأمله و انگار این مسئله رو حل میکنه. جایی که جولیا میاد پیش سزار روی اون آهن‌های معلق توی هوا و سزار میگه من قدرتم رو از دست دادم، نمیتونم زمان رو متوقف کنم. جولیا بهش میگه تو به من گفتی قبلا که هنرمندها همیشه این قدرت رو دارن در تمام هنرها. چرا؟ چون نقاشی در واقع توقف زمانه. شما یک لحظه رو ثبت میکنین. عکاسی توقف زمانه. ادبیات توقف زمانه. شما یک داستان رو، یک لحظه رو انگار ثابت میکنین، انگار نگه میدارین زمان رو. سینما نگه میداره زمان رو، موسیقی نگه میداره زمان رو، شعر داره بیان میکنین توقف زمان رو. هنر انگار نگه داشتن یک لحظه است، لحظه بسیار مهمی که این نیرو رو، انگار این هنر رو از اندوه بسیار از دست دادن همسرش مگالون به دست آورده بود، از دست میده و این بار از عشق جولیا دوباره این قدرت رو به دست میگیره. یعنی این هنرمند که میخواد به واسطه هنرش رابطه بین جامعه و طبقه پایین رو برقرار کنه برای رسیدن به یک آرمان شهر، داره با قلبش این قدرت رو به دست میگیره، داره با قلبش میسازه این قدرت مگالون رو. توی فیلم متروپولیس میبینیم که مشکل اون جامعه، مشکل اون آرمان شهر اینه که نخبه ها نشستن دور هم، علما، رهبرای سیاسی و هی دارن فکر میکنن، یک رویایی میسازن از یک جهانی که همه چیزش کامله. بعد که به کارگرها دستور میدن، کارگرها هم شروع میکنن به کار کردن، اما این جهان ساخته نمیشه. دلیلش اینه که مغزهای جامعه، نخبگان جامعه میتونن یک تصوری بسازن از اون آرمان شهر، اما دست ندارن که اون آرمان شهر رو واقعا بسازن. نیاز دارن به کارگر. کارگر دست داره که اون آرمان شهر رو بسازه، اما تصوری نداره از اون آرمان شهر. پس هیچ وقت ساخته نمیشه این آرمان شهر بدون اون قشر وسطی که کمک کنه برای این که دستها بتونن تصور کنن اون آرمان شهر رو و مغزها بتونن ارتباط بگیرن با دستها. اون قشر قلب تپنده رسیدن به اون آرمان شهر بشریته. این حرف مهمیه که آقای کاپولا توی این فیلم داره میزنه و داره میگه که چطور به این نتیجه رسیده. و اون جمله آخرش که این فیلم رو تقدیم کرده به همسر عزیزش. این فیلم شخصیت‌های مهم دیگه رو هم داره رونمایی میکنه. از شرایط مختلف زندگی امروزی داره رونمایی میکنه، از فساد، از رسانه ها. ببینید رسانه چه نقش مهمی تو جهان امروزی داره. همه جا هست رسانه. چقدر مؤثر رسانه و چقدر احاطه داره رو مردم. حتی از مردم رسانه ها قوی ترن، بیشترن توی این فیلم. یه شخصیتی وجود داره به نام کلودیو، اگه اشتباه نکنم کلودیو، که از اون کاراکترهایی که انگار فقط به دنبال رسیدن به قدرت، یک شر تقریبا مطلقه. این آدم هم توی روم باستان وجود داشت. آدمیه که به واسطه عوام فریبی، به وسیله پوپولیست قراره که جامعه رو به نابودی بکشونه. آدمیه که میره تو دل جوامع، میره کنار آدمای فقیر، بهشون سیب زمینی میده، بهشون کارت هدیه میده، بهشون یارانه میده. میگه که من طرفدار شمام، اما به واسطه اون قدرتی که از این مردم میگیره میخواد خودش رو برسونه به یک قدرت بزرگتری و یک فساد بزرگتری. حتی یک جاهایی توی داستان
داستان حقیقی روم باستان همین آدم واقعا لباس زنانه میپوشه و میره بین عوام مردم. به خوبی این کاراکتر هم تو این فیلم برگشته نشون داده میشه، داره قشرهای مختلفی رو نشون میده و همه حرفش اینه که آقا اون چیزی که برای رسیدن به آرمان شهر نیاز داریم ارتباطیه که بین مغز و دست در اقشار مختلف جامعه کمبودش احساس میشه، نبودش احساس میشه. هرچند که این رو هم باید بپذیریم که یک مغز سالم و یک دست سالم میتونن به واسطه قلب سالم آرمان شهر رو بسازن. مغزی که به دنبال نابودیه، به دنبال فساد، به دنبال دیکتاتوریه، قطعا مشکلش فقط قطع ارتباطش با دست نیست. روزی اون آرمان شهر ساخته میشه که یک مغز سالم، یک دست سالم، یک قلب سالم داشته باشه. We're in need of a great debate about the future. قبول دارم وقتی که فورد کاپولا با هیچ کمپانی فیلمسازی، با هیچ شرکت بزرگی قرار نیست این فیلم رو بسازه و هیچ کس حاضر نیست این کار رو بکنه و وقتی با بودجه شخصی داره این فیلم رو میسازه، دیگه نمیخواد به هیچ قاعده‌ای پایبند باشه، نمیخواد فیلمی بسازه که فروش بالایی داشته باشه، مخاطب بالایی داشته باشه. با خودش میگه شما که 10-15 سال من جنگیدم که این فیلم رو بسازم، نخواستین، الانم که کارخونه‌مو رو فروختم دارم میسازم، برام مهم نیست که پولش برگرده یا نه. واسه همین میاد کلی قواعد فیلمسازی رو میشکنه و اصلا عجیب غریبه برای مخاطب این فیلم و ساختارش، سخت دیدنش، چون یک خط داستانی رو به طور مداول توی چند پرده تعریف نمیکنه. همینش خوبه برای من، جذابه این که آدم ها برسن به جایی که واقعا اون چیزی که میخوان بسازن، اون حرفی که میخوان رو بزنن، نترسن از پاسخگویی به کمپانی ها برای فروش فیلم. ممکنه خیلیاتون دوست نداشته باشه، همونطور که خیلی‌ها توی دنیا وسط فیلم بلند شدن اومدن بیرون. این هم ارزش گذاری نیست که بگیم هر کس این فیلم رو دوست داره آدم مهمتر و فهمیده تریه یا هر کس دوست نداره فهمیده تر نیست. کاملا سلیقه است و خوبیش اینه که فورد کاپولا برای این سلیقه و برای سلیقه خودش هم فیلم ساخت. به هر حال آدمیه که با ساختن گادفادر نشون داده که اصول رو بهتر از همه آدم هایی که دارن بهش ایراد میگیرن بلده و از عمد این ساختار رو ساخته برای این فیلم. به نظر من فیلم مهم و جذابی بود. صحنه‌های به یاد ماندنی زیادی توی ذهن من داشت، خصوصا میگم همون دیالوگایی که روی اون آهن‌های معلق با هم گفتن. دیالوگ خوب خیلی داشت، خیلی دیالوگای خوبی داشت. یه تیکه جولیا تعقیب میکنه کاتالین رو توی سطح شهر که ببینه کجا میره و وقتی که به دنبالش میره تازه نمای واقعی شهر رو میبینه، مجسمه هایی که افتادن شکستن، بانوی عدالتی که شمشیرش از دستش افتاده، اسطوره های مهم تاریخ که انگار شکستن تو جامعه امروزی و دیگه وجود ندارن. و این صحنه ها واقعا سفریه در دل تاریخ و تعریفی از اوضاع امروز جهان. به هر حال انقدر از این صحنه ها داشت و میشه راجبش صحبت کرد که من فکر می‌کنم یک کلیت رو بدونید و دوباره ببینید یا اگه فیلم رو ندیدید ببینید متوجه میشید که هر پلان چه چیزی داره میگه. یه جایش میگه که راوی یا همون راننده کاتالین میگه که رمز و راز دل انسان‌ها رو نمیشه توی تاریخ فهمید. خیلی حرف جذابیه. دقیقاً همون جایی که جولیا فکر می‌کنم داره تعقیب میکنه ماشین کاتالین رو و جولیا داره انگار تاریخ رو وصف میکنه، میگه الان کاتالین سوار ماشین شد رفت گل خرید، داره انگار داره تاریخ می‌نویسه، تاریخ نویسه. و اونجا راوی میگه که تاریخ فقط داره ماجرا رو تعریف میکنه، رمز و راز دل آدم‌ها رو توی دل تاریخ نمیتونیم پیدا کنیم. یه جای دیگه که توی رویاست فکر میکنم، جایی که خبر بچه دار شدن کاتالین به گوشش میرسه از سمت جولیا و رویایی رو میبینه که پدر جولیا اومده دارن با هم حرف میزنن. سیسرو رقیب کاتالین در مقابلش نشسته و اینها از نژاد این دو بچه‌ای به دنیا میاد، بچه‌ای که نسلی که قراره توی آرمان شهر زندگی بکنه. بهش میگه که آرمان شهر واقعیت نداره،
کاتالین میگه آره واقعیت نداره. آرمان شهر جاییه که بتونیم با هم حرف بزنیم. آرمان شهر جاییه که بتونیم مشکلاتمون رو فقط بگیم. همین که بتونیم مشکلاتمون رو بگیم به هم، نزدیک میشیم با آرمان شهر. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر نظری دارید، پیشنهادی دارید، به نظرتون فیلم خوب بود، بد بود، هر چیز بود، بنویسین. اونجا با هم بحث میکنیم و من همه رو میخونم و تا جایی که بتونم جواب میدم. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ، مواظب خودتون باشید.